سلام به همگی و خوش اومدین. امروز میخوایم در مورد یه سری پدیده‌های خیلی عجیب صحبت کنیم. پدیده‌هایی که باعث میشن حس کنیم واقعیت انگار یه جورایی مثل یه بازی ویدیویی پر از باگ و گلیچه. آماده این که با هم یه شیرجه عمیق بزنیم تو این موضوع؟ تا حالا شده یه حسی بهتون دست بده به اسم دژاوو؟ حتما تجربه کردین. همون حس عجیب و غریب که یهو فکر می‌کنید یه لحظه کاملا جدید رو قبلا دقیقاً همینجوری زندگی کردین. این اولین گلیچ ماست که می‌خوایم در موردش حرف بزنیم و بهترین نقطه برای شروعه. اصلا از اینجا شروع کنیم که آیا واقعیت اونقدری که ما فکر می‌کنیم سفت و محکمه؟ ببینید، تقریباً برای هر کدوم از این پدیده‌های عجیب دو تا توضیح کلی وجود داره. یه طرف توضیح علمیه، میگه اینا همش خطای مغز ماست، یه جور بازی ذهنی. اما توضیح دوم خیلی عجیب‌تر و جالب‌تره. میگه شاید اینا اصلا خطا نیستن، بلکه نشانه‌هایی هستن که میگن واقعیتی که ما توش زندگی میکنیم اون چیزی نیست که به نظر میاد. خب، پس بیایم با خطاهای شروع کنیم که مستقیم میرن سراغ حافظه ما و درکمون از گذشته رو به هم میریزن. سوال اینه، آیا حافظه ما انقدر غیر قابل اعتماده یا یه چیز خیلی بزرگتر پشت این ماجراست؟ این سناریوی کلاسیک دژاوو رو تصور کنید. وارد یه کافه میشین، یه گربه سیاه از جلوتون رد میشه، یهو یه حس خیلی آشنایی بهتون دست میده. انگار شما قبلا دقیقاً همین لحظه رو زندگی کردین. همه چیز براتون آشناست و حتی میدونید قراره بعدش چی بشه. خب، علم برای این یه توضیح خیلی سر راست داره. میگه دژاوو صرفاً یه اشکال ساده توی مغزه. یه خطای پردازشی کوچیک که باعث میشه مغز شما به اشتباه زمان حال رو به عنوان یه خاطره از گذشته برچسب گذاری کنه. یعنی انگار یه فایل رو توی پوشه اشتباهی ذخیره کرده. اما اینجاست که داستان واقعاً جالب میشه. نظریه گلیچ در واقعیات یه چیز دیگه میگه دژاوو اصلاً خطای مغز نیست. این یه مدرکی که نشون میده زمان خطی نیست و شما دارید یه حلقه رو دوباره تجربه میکنید. یا یه نظریه ترسناکتر هم هست که میگه شما توی یه خط زمانی دیگه مردین و آگاهیتون پریده به این یکی. خیلی خوب، بیاید یه تست سریع با هم انجام بدیم. به اون شخصیت بازی مونوپولی فکر کنید. همون پیرمرد پولداره که کلاه سیلندری داره. به نظرتون اون مونوکل یعنی عینک تک چشمی داره یا نه؟ یه لحظه فکر کنید. حالا یه سوال دیگه. پیکاچو رو که یادتونه، حتما هزاران بار دیدینش. حالا خوب فکر کنید، آیا نوک دم پیکاچو سیاهه؟ خب، اگه جوابتون به هر دو سوال بله بود، باید بگم تنها نیستین ولی در اشتباهین. مرد مونوپولی هیچ وقت عینک تک چشمی نداشته و نوک دم پیکاچو هم هیچ وقت سیاه نبوده. به این پدیده خیلی عجیب میگن اثر ماندلا. اثر ماندلا یعنی چی؟ یعنی وقتی که میلیون ها نفر یه خاطره کاملا اشتباه رو به عنوان یه حقیقت به یاد میارن. اسمش هم از اینجا اومده که کلی آدم قسم میخوردن نلسون ماندلا توی دهه 80 میلادی تو زندان مرده، در حالی که اون سال 2013 فوت کرد. خب، دیدگاه علمی میگه این نشون میده حافظه ما چقدر ضعیف و غیر قابل اعتماده. اما دیدگاه گلیچ چی میگه؟ میگه اینا مثل آپدیت های نرم افزاری برای خود واقعیت هستن. انگار یه پچ نصب شده و گذشته رو تغییر داده و خاطرات ما باقی مونده های اون نسخه قدیمی و پاک شده واقعیت هستن. حالا بریم سراغ یه سری گلیچ‌های دیگه‌ای که با زمان و هویت ما بازی میکنن. اینا اون لحظه‌هایی هستن که حس میکنید کلاً با واقعیت سینک نیستین. تصور کنید پشت میزتون نشستین، دارین کتاب میخونین، ساعت 3:02 بعد از ظهره. یه لحظه سرتون رو بلند میکنین، ساعت 3:47 است. 45 دقیقه همینجوری غیب شده. شما هیچ کاری نکردین، اما یه تیکه از زمان پاک شده. به این میگن زمان گم شده. درست مثل یه خطای دیسینک شدن توی یه بازی آنلاین. توضیح علمی برای این پدیده یه چیزی به اسم هیپنوتیزم بزرگراه، یعنی مغزتون رفته رو حالت اتوپایلوت یا خلبان خودکار و دیگه اون تیکه رو ضبط نکرده. اما توضیح ترسناکتره، میگه این زمان گم نشده بلکه ادیت شده. انگار یکی یا یه چیزی یه تیکه از تایملاین شما رو که نباید میدیدین کات کرده و حذف کرده. حالا بریم سراغ یه گلیچ کاملا متفاوت و شاید ترسناکتر. همزاد یا داپلگنگر. تصور کنید دارید تو خیابون راه میرید و یهو خودتون رو میبینید، نه یه نفر که شبیه شماسته ها، نه، دقیقاً خودتون با همون قیافه، همون لباس. یه تجربه فوق‌العاده ترسناک.
جالبه که تو طول تاریخ بیدن همزاد همیشه یه جورایی نشانه بدی بوده، یه پیشگویی شوم. یکی از معروفترین داستان‌ها مال آبراهام لینکلنه. میگن چند روز قبل از ترورش توی آینه 2 تا انعکاس از خودش دیده. یکی عادی بوده ولی اون یکی رنگ پریده و مثل روح بوده. حالا سوال اینه، این فقط یه توهم بوده به خاطر خستگی زیاد یا نه یه اشکال توی سیستم واقعیت بوده که به طور اتفاقی 2 تا نسخه ازش رو همزمان لود کرده بود؟ خیلی خوب، تا الان در مورد گلیچ‌های ذهنی و زمانی حرف زدیم. حالا بیایید بریم سراغ اونایی که خیلی فیزیکی‌تر و عجیب‌ترن، لحظه‌هایی که انگار خود قوانین فیزیک و واقعیت دارن از کار میافتن. احتمالاً در مورد اثر تماشاگر شنیدین. وقتی یه نفر توی یه خیابون شلوغ میفته زمین، هرچی آدمای بیشتری اونجا باشن، احتمال اینکه کسی کمک کنه کمتر میشه. روانشناسا میگن این به خاطر پخش شدن مسئولیته. یعنی هر کی فکر میکنه اون یکی کمک میکنه. اما نظریه گلیچ یه تشبیه خیلی جالب داره. میگه این آدما مثل NPC ها یا همون شخصیتای غیر قابل بازی توی یه ویدیو گیم هستن. انگار تو انیمیشن بیکاریشون گیر کردن و منتظرن یه نفر بیاد و باهاشون تعامل کنه تا کاری انجام بدن. فلج خواب یا همون بختک یکی از وحشتناکترین تجربه‌هایی که یه انسان میتونه داشته باشه. نصف شب از خواب بیدار میشین، کاملا هوشیارین، میتونین اتاقتون رو ببینین، ولی بدنتون کاملا فلجه. حتی یه انگشتتون رو هم نمیتونین تکون بدین. و از همه بدتر، تقریبا همیشه این حس رو دارین که یه نفر دیگه هم تو اتاق هست. یه حضور شوم که معمولا به شکل یه سایه تاریک دیده میشه که داره شما رو نگاه میکنه. دقیقاً مثل یه کاتسین ترسناک تو بازی که نمیتونین اسکیپش کنین. خب، علم میگه این فقط یه اختلال تو چرخه خوابه. مغز شما بیدار شده ولی بدنتون هنوز تو حالت فلج خواب باقی مونده. ولی یه سوال مهم اینجا باقی میمونه. اگه این فقط یه توهم تصادفیه، پس چرا این همه آدم از فرهنگای کاملا متفاوت تو سراسر دنیا همشون دقیقاً همین سایه تاریک رو میبینن؟ این یه معمای واقعاً عجیبه که هنوز جوامی براش نیست. و حالا میرسیم به یکی از عجیبترین و شاید آزاردهنده ترین پدیده های لیست ما، احتراق خود به خودی انسان. یعنی چی؟ یعنی یه نفر بدون هیچ منبع آتش خارجی یهو از داخل بدنش شروع به سوختن میکنه و چیزی جز یه تپه خاکستر ازش باقی نمیمونه. یه سری توضیحات علمی مثل اثر فتیله برای این پدیده وجود داره، ولی این توضیحات خیلی از جزئیات عجیب و غریب این اتفاقات رو توجیه نمیکنن. مثلا مورد مارگرت هوگان رو ببینید، بدنش تقریباً کامل سوخته بود و تبدیل به خاکستر شده بود، اما پاها و ساق پاهاش کاملاً سالم و دست نخورده بودن. حرارت انقدر زیاد بوده که یه تلویزیون رو از فاصله چند متری ذوب کرده بود. علت رسمی آتش سوزی نامعلوم. انگار با یه جور گلیچ خودتخریبی توی کد بدن انسان طرفیم. و همه اینا ما رو میرسونه به آخرین و شاید عمیق‌ترین گلیچ ممکن. گلیچی که خود مفهوم مرگ رو زیر سوال میبره. با مفهوم جاودانگی کوانتومی آشنا بشین. ایده اینه: هر بار که شما با یه موقعیت مرگبار روبرو میشین، آگاهیتون به نزدیکترین خط زمانی موازی که توش زنده موندین جهش میکنه. از دید شما هیچ وقت نمیمیرین. شما فقط همیشه خیلی خوش شانسین. از اون تصادف وحشتناک جون سالم به در بردین، اون بیماری سخت یهو به طرز معجزه آسایی خوب شد. شما همیشه در میرین، همیشه زنده میمونین. و این ما رو به یه سوال نهایی و خیلی تکون دهنده میرسونه. اگه این نظریه درست باشه، شما هیچ وقت مرگ خودتون رو تجربه نمی‌کنین. چون هر بار که یه نسخه‌ای از شما میمیره، آگاهیتون به نسخه زنده بعدی منتقل میشه. شما فقط به راهتون ادامه میدین. پس سوالی که باید از خودتون بپرسین اینه: شما واقعاً چند وقته که زنده هستین؟ با همین سوال این بحث رو به پایان میرسونم. خب، اینم از بررسی امروزمون. واقعاً امیدوارم که این توضیحات براتون مفید بوده باشه و ازش لذت برده باشید. دمتون گرم که تا آخر این تحلیل همراهمون بودید. میدونم که وقتتون خیلی با ارزشه و اینکه این زمان رو گذاشتی تا این موضوع رو دنبال کنید واقعاً برای ما جای قدردانی داره. خیلی ممنونم ازتون. ببینید، اگه از این سبک تحلیل‌ها و بررسی‌های عمیق خوشتون میاد، یادتون نره که کانال تحلیل هوشمند رو سابسکرایب کنید. اینجوری تحلیل‌های بعدی ما رو از دست نمیدید. ما هم قول میدیم که هر دفعه با محتوای کاربردی‌تر و جذاب‌تر برگردیم.
یه لایک ساده از طرف شما یه حمایت خیلی بزرگ برای ماست. این کارتون باعث میشه این تحلیل به دست آدمای بیشتری برسه که مثل خودتون دنبال یادگیری هستن و خب این بهترین انرژی هست که میتونیم برای ادامه کارمون بگیریم. اما کار ما اینجا تموم نمیشه. توی تحلیل بعدیمون میخوایم یه قدم بریم جلوتر. قراره ببینیم چطوری میتونیم این چیزایی که امروز یاد گرفتیم رو برداریم و باهاش مهارت‌های واقعی و کاربردی بسازیم. مهارت‌هایی که مستقیم روی رشد فردی خودتون تأثیر میذاره. پس یه بار دیگه ممنون که وقت گذاشتید. حالا که این اطلاعات جدید رو دارید، سوال اصلی اینه: واقعاً برای برداشتن قدم بعدی توی مسیر رشدتون آماده اید؟ فکر کنید که چطور میتونید از همین امروز از این دانش استفاده کنید.